دستگاه اره‌نواری فولادبر هستن که ساخت خود ایران هم در سایزهای مختلف داره. ما شرکت ما اصفهان هست، چندین سال کنار تولید می‌کنیم به کشورهای معمولا عراق اونجا داشته ما صادرات، ولی مثلا کشورهای زیاد فعالیت نکردیم، بیشتر مصرف داخلی داره. البته برای صادرات هم خوبه ولی ما زیاد روش فعالیت نکردیم. دیگه دستگاهی که ما تولید می‌کنیم داره 1 سال گارانتیه، 10 سال خدمات پس از فروشه. از نظر کیفیت با رقبای همون ترکیه‌ای یا آلمانی رقابت می‌کنه. به اون مشتریایی که ما دستگاه دادیم همه راضی بودن و برای ما شعار می‌زنن.